خب اومد آکی. خب بچه من بیرون از استریم یه چند تا کار کردم. مثلا اینجا از رازش حالا برای اینم میذاریم. حالا فضا شما چوبش به درد نمیخواد رنگش پیدا نیم. ما باید بریم رنگ بزنیم توی زر ستا قرمز بده. خب سفیده هم میاد دستم. یکی دوتا سومیشونه ها. خیلی بذار بکنم زنی یعنی چی؟ باید رنگش کنی. باید رنگش کنی. خب یکم بچه گفت خب این بر قرمز بزن. بیا قرمز شد یه طور بهتر بشه خونشو. الباس نماز اصله. خب چسکو نزنیم وسایل خودم. خوبه نظرتون چیه؟ نه چی بذاریم؟ بذاریم غذا. زردش بکنیم ببینم آخر چی بزنیم. ما اینو بزنیم چرت و پرت. نظرتون چیه؟ خب آقا ما دیروز چیکار کردیم؟ اومدیم خونه رو ساختیم. کوری درخت اینجا کاشتی که الان در اومده. من خودم جدا نیشکر اینجا کاشتم. قشنگه نیشکر. خب خیلی این خونه رو برون زبان ساختیم که داستان باشه. خیلی خوب. حالا اینجا که بسیار نیشکر داره تولید میشه. اول برداشت نمی‌کنیم. اول میزنیم کاشته بشه و برداشتشو میکنیم. بذار من این استفاده بذارم چه سر. خیلی خوب بچه ببین مای با چوبم باید بریم. با یه سگ کافیه به نظرم. با یه سگ چوب تیره کافیه. خب بذار ببینم چرا میکنیم میگیم بچه سعی میکنم نرم شد عامل اصلی ها کنه. یعنی پشت
وقتی ها میبری 60 ازش میکنم من الان میدونم مثلا میدونم دایموند چه ارتفاعی درست میشه آها نمیدونم حالا به همین ارتفاعی نمیدونم تو ارتفاعات نامعلوم باشی که خیلی خوب هر دوشو میذارم اوکی میشه میکردی باره دیگه چند تا رسید 20 دقیقه بود ما کفش 20 دقیقه فکر کنم رسیدش 1 ساعت بود خیلی خب خیلی تا اینجا سنگ زدیم 23 تا سنگ فقط زدیم 23 تا خاک فقط زدیم سنگ کولنگ هم داره میترکه مشکل همه وصل آهنی نرسیدم من تو ارد کنم همین میرسیدم چون میتونم هر روز بازی کنم اگه من خب سید بگیرم زمان معدودی میتونم و هر روز باید یه قسمتش رو مردم بذارم قسمت قبلی گذاشتم موجوده سیستم موجوده دیگه خب خب بزن اینا بکنم شد نبیچ ازغال بالاخره به من برسید زغال نبودی ببینید چه بدبختی کشیدم سعید طور شد افتادم چوب میزدم 10 تا چوب میزدم واسه این 10 تا چوب میزدم واسه اون میتونیم بگیریم دیگه با این کننگش چیه سنگیار یو فاس چند آهن انده اشمو
خب دیگه زغال نیاز نداریم. یادم میمونه زغال هم اینجاست. زغال اگه خواستی اینا بردارم. سه تا درست کردم. سه تا درست کردم. چون آدر ندارم سه تا درست همچین 2 تا درست میکنم. خب میذاریم بالا. پس این 5 3 تاشه که بده. اوکی اگه خب بابا چرا همیشه تو مای بینی که تو برسه چقدر اصخب خورد کنن تو سواره بابا یعنی چی؟ ده خوبه چنده؟ دفعه چنده؟ کدوم ارتفاع؟ کدوم چنده؟ اصلا معلوم این داستانش. خب کجا بودی؟ بذار من اینو ببرم. خب اینجا بودیم بریم. خب ای توف توش. خداوندا ما رو زمینیم ته زمینیم. من بفهمم کجا زمینی؟ وای کلنگم داره از ضعیف میشه. دو شبانه روز داریم که مای میکنیم. الان دستگیرمون نشده. خب یه سگ جای سگ بودست بده خیلی سرال شریف تایی که به کودم نرسیدیم. 5 تومن پیدا کردیم. یا ایران گودم یا ایران گودم.
کلا باگ شد اصلا. گرانیت دارم آهنی هرچی هیچکی نگفت. دلم نمیاد به آهنگ کار کنم. ای تو بود دمت یه جا. من یک هفته لیول گذاشتم برای خودم. خب میخوام یک کنگه سنگ درست کنیم. بس نتیجه سی تو بابا، سی تو بگو ببینم کجا ای تو سپوه زیاد خرابه ارتفاع 22 هیچ. ده دقیقه تایم مایکرافتمون گذاشته و توی 10 دقیقه 21 زغال خیلی خوب 8 آهن. مطمئن بیش از حد سخت نباشه. سخته برای اولین بار خدایا میخوام یه قار به دستگیرم بشه. یه قار ریزه. واه رسیدیم به اینا. الان من فی ارتفاعم یعنیش نکن اما خودمون صفحه نیستیم ها. نکن بار که پیدا کردیم اون هنم زیاده. به این دلیل ببینیم یه کار پیدا کنیم. اون هنوشم زیاده ولی من سراری زیاد کنم. سراری مابی اومد به همون اومدش. ای چه؟ دایم دیگه پیدا. دو ساعت نیست. اقا